در مقابل معصیت خدا اگر خودتو کنترل کردید، برای از بین بردن باطلی اگر یا پیادن حقی اگر تو از خودت شهامت و شجاعت نشون دادی، آمدی تو میدون برای از بین بردن باطل. الان صف نماز پره، اگه گفتن فلانجا مشروب میفروشن با هم بریم، 4 نفر میمونن، 2 نفر میمونن. نمیخوام مرد بد بشن، شنونده های خوبی هستن، معذرت میخوام با شما نیستم، ولی بارها شده دور از شطور بخواد خواب راحت بکن. ما نمیخوایم مرد بد بشیم مردم سخنمون بکنن. حتی بعضی پدرها وقتی فرزندانشون حماسه‌ای میشن و میان تو خط دین صحبت از جهاد میکنن، از تبلیغ دین، دعوت، برو دنبال این، برو اون طرف جوانا رو، اصلاح جامعه رو، پدرش میگه تو دیگه زیادی دور برداشتید، خیلی داری تون میری، مواظب باش، بزرگتر از تو هست بشین سر جات. همینجورا بزرگتر از تو هست بشین سر جات. تو چند یک شهرید. درد داره مسکین، دلش میسوزه به حال رفقاش که دارن یکی بعد از دیگری معتاد میشن. در روز خندق قریش و بعضی از افراد با هم مشورت کردن، به این نتیجه رسیدن که فرصت مهیاست که درسی به محمد بدن صلی الله علیه وسلم در مدینه و قضیه اسلام رو فیصله بکنن. پخش شدن تو مناطق و قبائل، رؤسای قبائل رو قانع کردن که تمامی قبائل قریش، قبائل بزرگ جزیره العرب، نیرو بدن و امکانات مادی و تجهیزات که کار محمد رو فیصله بکنن و یکسره بکنن تو مدینه، همون جایی که رفته. چون روزی که محمد صلی الله علیه و سلم از مکه بیرون رفت، دل اهل مکه هم با خودش بیرون برد. خودش رفت اونجا یکی یکی، دسته دسته، گروه گروه. اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا فسبح بحمد ربك واستغفره. مکه خالی شد، واقعا قریش توش موند. گفتن قبل از اینکه همه هجرت بکنن و قدرت بگیره و بعد بر بگرده، مسئله شو فیصله بکنیم. نزدیک 10-12 هزار نیرو مجهز آماده به جنگ، به قصد جنگ تجهیز کردن و راه افتادن. در غزوی به اسم غزوة الاحزاب یا غزوه خندق در سال 5 هجری. غزوه خندق یا غزوه احزاب. چرا احزاب؟ چون کل قبایل عرب به توافق رسیدن، همونطور که امروز دنیای غرب و استعمار همه به توافق رسیدن. افغانستان رو از دست گرفتن، فلسطین رو اشغال کردن، سومالی رو زدن، عراق رو زدن، جهان اسلام رو دارن میزنن. شما فکر میکنید یک نفرن؟ یک کشورن؟ الان همون احزاب تکرار شده، میخوان ریشه رو بسوزونن. ولی سبحان الله اخبار بگیرید تو این شبها که مجاهدین چه کار دارن میکنن. خواب ازشون گرفتن. اگر جهاد از زندگی مسلمان ها حذف شد، دشمن درشون طمع میکنه، میاد نزدیک. دیشب در وصف علی گفتیم که هیچ موقع هیچ منافقی و هیچ ظالمی در علی طمع نکرد که علی در صفش بیسته. اینقدر قاطع بود و مؤمن بود. هیچ ظالمی طمع نکرد که علی یه روزی تو صفش بیسته، و هیچ منافقی قطع امید کردن. ولی امروز رهبران جهان اسلام، دشمنان اسلام، نه که طمع، همه میگن مال خودمونه، خودیه. بعضی ها صلیب هم گردنشون میکنن. مدینه 4 جهت داره دیگه، هر شهر 4 جهت داره. از 3 جهت مدینه محفوظ بود. از جهت جنوب همش نخلستان و باغ بود. لشکر 10-12 هزار نفری با اسب و با شتر و پیاده نمیتونستن از تو لابلای نخلا بیان بجنگن. مشکل تو نخلستان جنگیدن. در نتیجه از این طرف مشکلی نداشتن مسلمان ها. از 2 طرف هم بهش میگن الحارة الشرقیه و الحارة الغربیه. سنگهای عجیب و غریب داره که اسب نمیتونه.
و نفر نمیتونه روی این سنگ ها بره. خود به خود یه دژی ایجاد کرده بود، یه حصنی ایجاد کرده بود، فقط از جهت شمال که یک زمین صافی بود. پیامبر صلی الله علیه و سلم مطلع شد که این لشکر داره حرکت میکنه، مشورت کرد. اینجا سلمان فارسی، سلمان الخیر، یه دستگیری داریم الحمدلله، یه دستگیری داریم به اسم سلمان فارسی، معروف هم هست به اسم سلمان فارسی. سلمان فارسی یکی از معمرینه، بعضی میگن 250 سال، بعضی میگن 300 سال عمر کرده، ولی 150 قطعا عمر کرده. خانوادهش مسئول آتشکده بزرگ بوده، ولی دین آبا و اجدادش رو نپسندید، همینجور دنبال حقیقت رفت تا رفت به عراق و نینوا و شام و دنبال حقیقت با کشیش ها و راهبا آشنا شد، تا آخرین کشیشی که راهبی که پیشش موند گفت بعد از من دیگه کسی نیست. جریانش خیلی مفصله. بعد از من کسی نیست، تو برو به یه سرزمینی اونجا منتظر نبی موعود باش. این اوصافشه، اوصاف رسول الله بهش گفت بعد از من دیگه کسی نیست. این اوصافشه، همون چیزی که عیسی بهش بشارت داده و مبشرا به نبی به رسول یاتی من بعد اسمه احمد، اسمش احمده. اوصافش اینه در یه سرزمین بی آب و علف مبعوث میشه، غیر آباد، یعنی از نظر زراعت و آب و فلان، بعد میاد به یه سرزمین دیگه که مملو از آب و کشاورزی و صدقه قبول نمیکنه، هدیه قبول میکنه، ختم نبوت بر کتفشه و تا آخر. جریانش خیلی مفصله. سلمان من آل البیت، پیامبر درباره سلمان گفته سلمان از ماست، آل بیت منه، افتخار ماست. سلمان پیشنهاد داد وقتی ما در ایران بودیم، دشمن قوی بود، ما رو محاصره میکرد، قبل از اینکه محاصره میکرد احساس خطر میکردیم، دورمون خندق میزدیم. تا این مسئله رو مطرح کرد رسول الله تو هوا گرفت. الحرب خدعه، الحرب مکیده، جنگ یعنی نیرنگ، سیاست. گفت این رأیه، دو دل نشد، در جا گفت این رأیه. دستور داد خندق رو حفر کنند، به اندازه کافی فرصت داشتن، خندق رو حفاری کردن. یک گوشه های از خندق یک کمی باریک تر بود. در مسیری که خندق رو حفر میکردن رسول الله هم اونا تقویت میکرد. رسیدن به 2 صخره، هر کاری کردن صخره ها رو متلاشی بکنن نتونستن. رسول الله صلی الله علیه و سلم آمد، بسم الله الله اکبر، ضربه رو زد به صخره اولی، جرقه تولید شد، صخره متلاشی شد. پیامبر صلی الله علیه و سلم گفت من در این جرقه و این ضربه قصرهای بصرای شام رو میبینم، قصرهای قیصر رو میبینم. سبحان الله. ضربه دوم که زد متلاشی شد، گفت من قصرهای کسرا رو میبینم، فرس رو میبینم. و در فاصله کوتاهی هم قصرهای فرس و هم قصرهای بصرای شام، نه بصره، بصره در عراق، بصرا در شامه. هر دوتا تسلیم اسلام شد و در اختیار اسلام قرار گرفت. لشکر احزاب آمد، نزدیک مدینه که شدن، حالا آماده برای جنگ که بجنگن. مسلمان‌ها تو خانه ها پشت خندق سنگر گرفتن، اینا از راه رسیدن، این همه راه 14-15 روز راه آمدن، خسته کوفته، یک دفعه با خندق مواجه شدن. وقتی با خندق مواجه شدن زانو زدن، سبحان الله، زانو زدن، رمقشون رفت. گفت عرب اینو نمیفهمیده، این فکر عرب نیست. خودشون گفتن نمیتونستن از خندق لشکرشون رو رد بکنن، چون اون طرف کمین گرفتن با تیر کمان، در دسترس تیرن، خیمه زدن، نمیتونن زیادی هم بمونن، هیچ کاری هم نمیتونن بکنن، ظاهر بشن تیر بزنن، خود در دسترس تیر هم هستن. از این طرف بپرن اون طرف، اون آمادگی بیشتری دارن تا اینا بخوام بپرن.
یه مدتی موندن، تعدادی از پهلوانا و از سوارانشان از جمله عمرو بن عبدود که پهلوان به نام قریش بود که درباره قدرتش میگن که یه تکه چرم گاو اگر میگذاشتن زیر پاش، چند تا جوان یل اگه میامد این چرم رو میکشید، چرم رو نمیتونست بگیر از زیر پاش، چرم پاره میشد. این خط قوی بوده. با اکرمه پسر ابو جهل و تعدادی دیگه گفتن یه کاری بکنیم، نمیشه خود تا کی بمونیم اینجا. از اون گوشی خندقی که باریک بود مخفیانه پریدن به اون طرف خندق. حضرت علی رضی الله عنه خبردار شد، تعدادی جوانا رو جمع کرد، دوید، با اسبش دوید به طرف عمرو بن عبدود. وقتی که این سه نفر، عمرو بن عبدود، اکرمه ابن ابی جهل و ضرار ابن الخطاب، وقتی که در مقابل عمرو بن عبدود حضرت علی قرار گرفت، عمرو ابن عبدود به حضرت علی یه لبخندی زد، لبخند تمسخرآمیز که ای بچه تو در خور من نیستی، برو من دوست، این جملهش بود، یه لبخندی زد و گفت که برو پسرم، تو در خور من نیستی و من دوست ندارم تو رو بکشم. و علی گفت، حضرت علی رضی الله عنه خیلی قاطع گفت اما به خدا قسم من دوست دارم تو رو بکشم. عزت رو نگاه بکن. اما به خدا قسم من دوست دارم تو رو بکشم، تشنم، میخوام تو رو بکشم. دید که هیچ راهی نداره، اینم از سر راهش کنار نمیره. بالاخره با هم دیگه درگیر شدن، از روی اسب اونو کشون پایین به زمین خوابون و لبه شمشیرشو بر حلقوم عمرو بن عبدود گذاشت. ود که میدونید چیه؟ اسم یکی از بت‌های معروف عربه. ولا تذرن ودا ولا سواع ولا یغوث ولا یعوق و نسرا. عمرو بن عبدود، ود نیستا، ود. بالاخره حضرت علی این مغرور خودخواه پهلوان متکبر رو خلاص کرد. این نمونه های از شجاعت علی. مسئله بعدی فصاحت و بلاغت کلام علی. علی رو اونطوری که شایستش هست باید بشناسیم، نه اونطوری که میشنویم و میخوانیم دربارش. موضوع هفتم فصاحت و بلاغت کلام علی. چطوری این همه فصیح و بلیغ شد علی؟ نهج البلاغه رو بخونید، خطبه هاشو بخونید، موعظه ها و نصیحت هاشو بخونید. انسانی به تمام معنا ملهم بوده. چرا اینطور نباشه؟ چون از سن 6 سالگی زیر نظر کسی بوده تا 25 سالگی، 19 سال زیر نظر کسی که اون شخص فصیح ترین و بلیغ ترین سخنور عالم بشریته. ما از رسول الله صلی الله علیه وسلم کسی سخنورتر نداریم. یکی از امتیازات رسول الله صلی الله علیه وسلم که به هیچ امتی داده نشده، 5 چیز به این امت داده شده. اعطیت جوامع الکلم، کلمات قصار و کوتاه، معانی بی نهایت. پیامبر جوامع الکلم بهش داده شده. حضرت علی 19 سال تو بیت النبوه، از سن 6 سالگی، و پیامبر صلی الله علیه وسلم میفرمایند انا افصح من نطق بالضاد، من فصیح ترینم یا من فصیح ترین کسم که داد و نطق کرده، تلفظ کرده، حرف داد. من 3 تا قطعه رو انتخاب کردم، برید نهج البلاغه رو بخونید. 3 تا قطعه رو انتخاب کردم، میخونم براتون، متن عربیش هم میخونم. اولین قطعه نصیحت حضرت علی به پسرعموی خودش عبدالله ابن عباسه. میگه اما بعد فإن المرء قد يسره
درک ما لم یکن لیفوته و یسوءه فوت ما لم یکن لیدرکه فلیکن سرورک بما نلت من آخرتک ولیکن اسفک على ما فاتک منها ما نلت من دنیاک فلا تکثر به فرحا و ما فاتک منها فلا تأس علیه جزعا ولیکن همک فیما بعد الموت. ابن عباس رضی الله عنهما درباره این کلام میگه، درباره همین نصیحت حضرت علی به ابن عباس خیلی جالب میگه، چقدر تواضع داره ابن عباس. میگه من انتفعت به کلام بعد کلام الله و رسوله کانتفاعی به هذا الکلام. میگه من بعد از انتفاع و نفع بردن و استفاده کردن از کلام خدا و رسول خدا از هیچ کلامی به اندازه این نصیحت امام علی به من نفع و استفاده نبردم بعد از کلام خدا و رسول خدا. ابن عباس داره میگه، ابن عباس که پیامبر براش دعا کرد در سن کودکی و دست کشید رو سینه‌اش گفت اللهم فقهه فی الدین و علمه التأویل، اینو فقیه در دین و عالم به قرآن و مفسر به قرآن قرار بده. این دعای رسول الله در حق ابن عباسه. یعنی طبیعت و سرشت بنی آدم چنین است که چیزی که به دست می آورد او را مسرور و خرسند می سازد و چیز را که از دستش در رود او را اسفناک و غمگین می کند. تو به دنیا زیاد دل مبند، دلخوشی و خوشحالی تو باید به خیرات اخروی باشد. وللآخرة خیر لک وللآخرة خیر لک من الاولی والباقیات الصالحات خیر عند ربک ثوابا. خیرات اخروی باشد که بدانها دست یابی و تأسف و دلتنگی تو باید از منافع اخروی باشد که از تو فوت شده و بدان دست نیافته ای. به آنچه از مال و متاع دنیا به دست آوردی زیاد خوش مدار و از آنچه از دنیا که به تو نرسد هیچ تأسف مخور و دل بدان تنگ مدار. اهتمام و کوششت باید نسبت به اموری باشد که پس از مرگ برای تو نافع و مفید باشد. وللآخرة خیر لک من الاولی. جهان آخرت هم جهان آخر هم بهتر است و هم جاویدان. حضرت عبدالله ابن عباس میگه این نصیحت حضرت علی بعد از کلام خدا و رسول خدا مفیدترین کلام برای من بوده. قدر این چند شب رو بدونید. بعضی عزیزان 2 سلام میخونن وسوسه میشن میرن بیرون، بعضی از عزیزان 4 سلام میخونن نگاه میکنه بغل دستیش رفت. نگاه نکنید به اونهایی که فتوا میدن مسجدها رو خالی بکنید. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرموده من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. کسی که شبهای رمضان رو قیام بکنه با ایمان و به جا آوردن یا به حساب آوردن اجر و پاداش نزد خداوند، گناههای گذشته او بخشوده خواهد شد. قیام رمضان یعنی طول شب. زندگی سلف رو بخونید، درباره سلف کتاب ها نوشته شده. کانوا یقرؤون بالمئین، در نماز قیام شب و در تراویح و در شبهای رمضان سوره هایی که صدها آیه داشت میخوندن. در یک رکعت بقره رو میخوندن. ما امشب فقط نصف صفحه خوندیم چون 3 جز ما جلویم الان. با شما گفتم نصف صفحه بخونید، 1 صفحه بخونید تو 2 رکعت. همش 1 ساعت و نیم نمیکشه. دیشب اگه مسجد الحرام رو نگاه میکردید که قسمت سعی بین صفا و مروه هم چه؟ مزدحم بود. طبقه بالا پر، طبقه دوم پر، طبقه همکف پر، طبقه زیر زمین پر، محوطه بیرون پر، کوچه ها و خیابان ها پر، تو هتل ها هم که مشرفن. چون هر کسی که امام میبینه اگر تو اونو میبینید میتونه بهش اقتدا بکنید. یعنی شما امام میبینید، یه عده تو کوچه شما رو میبینن، اونا میتونن همجور به شما اقتدا بکنن تا بازار بشین. همه پر، 3 میلیون نفر آدم. شما فکر میکنید اینا پیرن؟ نه، همه جوانن، همه دست بلند کردن، نمیخوان این شبها از دستشون بره. من تعجبم چطوری خیلی از دوستان ما ادعای علم میکنن، فتوا میدن که ختم کردن در نماز تراویح و تهجد بدعته. اینا علم نخوندن. کجا خوندن؟
چطوری عالمی خیرخواه امت محمد باشه صلی الله علیه وسلم و بگه من دلسوزم، دوست بداره که خانه خدا تو شبهای رمضان به 5 نفر برسه، به 5 نفر برسه و کوچه ها و خیابان ها پر از آدم بکنه، مسجد خانه خدا رو خالی بکنه. فردای قیامت چی میخواد جواب بده؟ و من اظلم ممن منع مساجد الله ان یذکر فیها اسمه و سعی فی خرابها. چه کسی ظالمتر از اونه که مانع ذکر خدا؟ آیا نماز خوندن ضرر داره؟ گفته قیام رمضان، گفته من قام رمضان، تعداد رکعتش هم نگفته. تو تا صبح نماز بخون، وقت مفتوحه، از بعد از نماز عشا بخون تا نماز صبح، تا قبل از اذان 10 دقیقه. نگفته من قام رمضان به 10 رکعات، به 20 رکعت، به 50 رکعت. من قام رمضان به حسب استطاعتت. جوان داره موج میزنه. دیشب اینجا ما غافلگیر شدیم، دوستان اینجا بودن، تو سلام اول تهجد 4 صف بیرون بوده، همه جوان. سال گذشته تو ختم تراویح و تهجد مسجد توفیقی که 2500 نفر آمده بودن، ساعت تقریبا 2:30 شب یکی از بچه ها آمد و من گفت که این دختره خجالت نمیکشه با مانتوی کوتاه آمده. ساعت 2:30 شب بود، دسته دسته می آمدن خواهرها و برادرها. گفتم برادرم توبه بکن به درگاه خدا. حالا که آمده خوش آمده، تشخیص داده که باید بیاد. تو چیکار به مانتوش دارید؟ چیکار به گردنبندش دارید؟ فلان پسر ناخنش بلنده، فلان پسر یکش باز، گردنبند طلا گردنشه. رو آورده به خدا. تو خدا یا اون؟ تو توبه بکن. غرور با عبادت و طاعت خیلی بدتر از اعتراف به درگاه خدا و گریه و زاری با معصیته. مثال تو قرآن مثال ابلیس و آدمه، هر دوتا گناه و معصیت خدا کردن، اما یکی مغرور به خودش بود و مادی خلقتش و عبادتش، خدا ملعونش کرد تا آخر عمر دنیا. و ماما و بابا آدم و حوا هم گناه کردن، وقتی از اون درخت ممنوع خوردن لوخت شدن، لباس از تنشون افتاد. فتفقا یخسفان علیهم من ورق الجنه، برگ درخت رو میکندن رو بدنشون میگذاشتن، ولی فهمیدن که اشتباه کردن، دست بلند کردن دو نفری. این دعا رو نشنیدید شما تو قرآن؟ بابا آدم و ماما حوا دست بلند کردن، ربنا ظلمنا انفسنا و ان لم تغفر لنا و ترحمنا لنکونن من الخاسرین. رحم خدا رو به جوش آورد. ربنا ظلمنا، بذار جوان خودش رو تخلیه بکنه. دیشب واقعا ما شرمنده‌شون بودیم. خیلی از خواهرها برگشتن پایین که 4-5 صف بوده، بالا پر، تو حیاط پر، 40-50 تا جوانم اونجا کنار ماشین ایستاده، نمیدونه کجا بره، جا نیست. اینا رو باید رو سرمون گذاشت. چرا خوشحال نباشیم که بچه هامون دارن میان؟ پیامبر یک یهودی مسلمان شد، از تو خونه یهودی در آمد، یهودی فقط شهاده داد چه؟ و نفس خالی کرد. همینجور که رسول الله میخندید آمد بیرون گفت الحمدلله الذی انقذه بی من النار. الحمدلله، از بس خوشحال بود که این سپیدی دندانش میدرخشید از خنده و خوشحالی. الحمدلله که خدا به واسطه من اینو از جهنم نجات داد. یک یهودی رو ما راضی نمیشیم برادرمون، عزیزمون، پسرمون، فرزندمون، نور چشممون که اسمش محمده، اسمش احمده، اسمش حمیده، اسمش محموده، اسمش علی است، دخترمون اسمش فاطمه است، اسمش زینبه، اسمش کلثومه، توبه بکنه به راه خدا بیا. خوشحال نمیشیم؟ ربنا ظلمنا انفسنا و ان لم تغفر لنا و ترحمنا لنکونن من الخاسرین. نصیحت امام به عموم مردم، 2 سطره به عموم مردم نصیحت میکنه امام علی. فصاحتش: لا یکن افضل ما نلت من دنیاک فی نفسک بلوغ لذة
او شفاء غیظ، اینجا رو داشته باشید. ولیکن اطفاء باطل و نصر حق. کلمات کوتاه خیلی بلیغه. ترجمهش چیه؟ مبادا نزد تو بهترین چیزها از دنیایت این باشد که به لذات و عیش و نوش برسی، یا آرزو کنی که بر دشمنت پیروز شوی تا خشم و غضبت را فرو نشانی. دیگه حتی تمنا نکن که بر دشمنت پیروز بشی که دلتو شفا بدید. این آرزو نباشه، بلکه دعا بکن تا دشمنت هدایت بشه. مبادا نزد تو بهترین چیزها از دنیایت این باشد که به لذات و عیش و نوش برسی، یا آرزو کنی که بر دشمنت پیروز شوی تا خشم و غضبت را فرو نشانی، بلکه بهترین چیزها نزد تو این باشد. به من و تو داره میگه نزد تو این باشد که علیه باطلی قیام کنی. خوب دقت بکنی، علیه باطلی قیام کنی و آن را از بین ببری و در جانب حق به پا خیزی و آن را پیروز بنمایی. اگه مردانگی داری در راه حق به پا خیز و حق رو پیروز کن. فکر نکنید امام علی همش درباره آخرت و زهد و این مسائل، اما یک مربی بود درباره تربیت فرزند چی میگوید؟ این خطاب به پدراست. به والدین چی میگه؟ لا تقصروا اولادکم علی التخلق باخلاقکم لانهم وجدوا لزمان غیر زمانکم. چه زیبا داره میگه. خیلی از پدرها غافلن از این مسئله. یعنی فرزندانتان را مجبور نکنید که در امور دنیوی و رو به زندگی و طرز معاشرت اخلاق و رفتار شما را بگیرند. یعنی شما پدران فرزندانتون رو مجبور نکنید مثل شما زندگی بکنن تو آداب و معاشرت و مسائل و فلان و تو مسائل دنیوی. زیرا فرزندان شما در زمانی به وجود آمدن که با زمان شما بسی مغایرت داره. پدر 60 سالشه، پسر 20 سالشه، 40 سال تفاوت زمانی است و هر زمانی مقتضیاتی دارد که با مقتضیات زمان گذشته مناسب نبوده و قابل قبول نیست. درسته خیلی چیزا ثابته، ولی خیلی چیزا زمان عوض شده، مسائل عوض شده. مجبورش نکن. این هم از فصاحت و بلاغت حضرت علی. 2 تا مطلب دیگه مونده که انشالله یک جلسه 2 جلسه دیگه میخوام. بالاخره باید حق این بزرگان رو ادا بکنیم. چقدر کلامشون شیرینه، چقدر زندگیشون تحول در ما. هدایت اینطوریه، انسانی که هدایت میشه بعد از مرگم کلامش هدایت تولید میکنه. سیرت بزرگانمون رو بخونیم تا به بزرگانمون اقتدا بکنیم تا تحول در زندگی ما. و زنهای بزرگم در اسلام هستن که انشاءالله اگر مجالی باشه سال گذشته فکر میکنم 3-4 جلسه به ام المؤمنین خدیجه یادم هست اختصاص دادیم. همینجا نوارش هست، اگه دوستان نوار رو میخوان تهیه بکنن. فقط عنوان بحث فردا شب رو خدمتتون اعلام بکنم که مطالبی که مونده انشالله. عنوان 8 همسران حضرت علی که 9 تا همسر داشتن و 1 کنیز و اولادش هم که اولاد پسر و دخترش 14 تا پسر و 18 تا دختر. و بحث آخری هم انشالله اگه شد 1 جلسه مختصر پیرامون خلافت و شهادتش و جریاناتی که حالا پیش آمد و در چه زمانی ایشون خلافت رو تحویل گرفتن و با چه مشکلاتی. انشاءالله فردا شب به همسران و فرزندانش میپردازیم. پس فردا شب انشاءالله اگر حیاتی باقی مون در خدمتتون بودیم به بحث خلافتش. امیدوارم که این زندگی های نورانی سبب نورانیت و سبب تقویت روح و روان و اندیشه و ایمان و هدایت و تقوای ما و شما بشود و به عنوان الگوهای که حسن الخاتمه نصیبشون شده و خاتمه به خیر شدن و خدا و رسول خدا ازشون راضی بودن که از دنیا رفتن
و مرگشون بهترین مرگ بوده، با شهادت بوده، زندگیشون الگویی برای ما و شما و فرزندان ما و شما باشن. او ستار یک تخونی براشون بکن دیگه، اینا فعلا اعتکافن دیگه، یا یه تخونی براشون بکن. این 10 شب پیامبر نه خودش میخوابید، نه اهل مدینه، نه خانواده، کسی نمیگذاشت بخوابه. و انشالله بری خونه بر بگردید. جزاکم الله خیر. ولی ابو ستار براتون بخونه. هر کسی باید زکات نعمتاشو بده. ایشون هم صدا داره، قرآن برای ما میخونن، براش دعا